سلام بچه‌های عزیز، دوستان و همراهان نسل بهتر. در این برنامه آموزش یک دسته گل کاغذی رو داریم. برای این کار احتیاج داریم به 2 تا رنگ کاغذرنگی برای گل هامون و یه دونه کاغذ مشکی برای پایه گل، چسب و قیچی. شما هم اگر دوست دارید این دسته گل کاغذی رو برای خودتون درست کنید، حتما در پیج نسل بهتر عضو بشید و آموزش های ما رو ببینید. از اینکه با ما همراه بودید ممنون.